هنوز پاییز که می آید نمیدانم از آتش مهری که بر جان ما به یمن و برکت ایشان و بنشی که امام علی علیه السلام داشتن
زمانی که در واقع دیپلمم گرفتم علاقمندی بیشتری نشون دادم به این رشته در واقع مکانیک ساخت و تولید. فرشته های روی زمین قلمداد کردیم، واقعا فرشته هستن، دعاشون مستجاب و دستشون ببرن بالا، از ته دل برای مردم دعا کنن. مردم از جای جای کشور